سلام دوستای عزیزم، ما دوباره مجبور شدیم که این قسمت آموزش رو ضبط کنیم براتون، چون متاسفانه اینستا بارگذاریش رو به ما نداد و ما مجبور شدیم دوباره براتون آموزش رو ضبط کنیم. جلسه اول که ما صحبت کردیم در مورد کوتیکول بود، در مورد ساختار مو بود، در مورد کورتکس بود، پیوندهای درون مو بود که حالا دونه دونه دوباره همه رو از اول براتون توضیح میدم و بریم که قسمت های بعدی آموزش هم داشته باشیم. بذارید من اینو یه ذره اینوری کنم نیفته تو تصویرمون. خب بچه این یه آناتومی کامل موه. ما برای اینکه یه کراتین کار خوب باشیم، یه درمانگر اصولی مو باشیم، اول باید آسیب های مو رو بشناسیم، اول باید قسمت های مختلف مو رو بشناسیم، ساختمان مو رو به اصطلاح دقیق تر بشناسیم. پس ما لازمه که آناتومی مو رو بشناسیم. یه قسمت هایی داریم که مربوط به پوست میشه. حالا توی کلاس مجازی من اینا رو کاملا براتون توضیح دادم، ولی الان بیشتر میخوایم بریم روی ساختار مو و در مورد ساختار مو توضیح بدیم. این آناتومی های زیر مو رو ما قبلا توضیح دادیم توی کلاس مجازیمون که پیازه مو چیه، ریشه مو چیه، فولیکول مو، غدد چربیمون چیه، در مورد لایه های پوست سر توضیح دادیم. اینا مربوط میشه به کلاس اسکالپ که حالا ما کامل و جامعش هم توی کلاس مجازی 0 تا 100 کراتینمون گذاشتیم. الان میخوایم بریم روی مو، یعنی در مورد ساقه مو صحبت کنیم. خیلیاتون با این اصطلاحات آشنایید، یعنی دیگه کراتین کاری نیست که ندونه کوتیکول چیه، کورتکس چیه و مدولا چیه. مدولا یا مدولا به اصطلاح بهش میگم مغز مو. خیلی از کراتین کارا به اشتباه فکر میکنن وقتی یه مو کیسان میشه یعنی مدولای مو یا مدولای مو آسیب دیده، در صورتی که این کاملا اشتباهه. بچه‌ها اطلاعات خیلی زیادی در مورد مدولا وجود نداره، فقط تا اینجا در موردش اطلاعات داریم که مدولا توی موهای تار ضخیم وجود داره. یعنی یه مویی مثل موهای من که تارش نازکه اصلا مدولا یا مدولا نداره. پس اگه موهای من کیسان بشه مدولا نداره یعنی چی؟ نمیشه که. هر کیسانی و هر آسیبی روی کوتیکول و کورتکس ما به وجود میاد. درسته یه مویی که آسیب ببینه، حالا تارش ضخیم باشه، مدولاش هم آسیب میبینه، مدولای مو هم از بین میره، ولی بود و نبود مدولا توی مو هیچ اهمیتی نداره جز اینکه تار ضخیم بودن یه مو رو به ما نشون میده. موقعی که یه مو تار ضخیمه ما میگیم خب این مو گزینه مدولا هم داره، ولی هیچ کاربردی تا اینجا در دسترس نیست و هیچ اطلاعاتی در موردش وجود نداره. پس اگه یه مو کیسان میشه دلیل بر این نیست که مدولاش آسیب دیده، چون موهای تار نازک اصلا مدولا ندارن. خب ببینید توی این آموزش ما بیشتر میخوایم در مورد کوتیکول صحبت کنیم بچه‌ها. چیزی که ما فقط توی آموزش ها به عنوان باز کردن فلس مو ازش میشناسیم و اینکه اگه فلس مو رو باز نکنیم یا به اصطلاح کوتیکول مو رو باز نکنیم مواد جذب نمیشه. مشکل اینجاست بچه‌ها، مشکل اینجاست که خیلی مبحث مهمیه کوتیکول و خیلی توضیحات درونش وجود داره. این لایه کوتیکول فقط صرفاً بابت این نیست که ما فلس مو رو باز کنیم، چون خیلی از موها اصلا احتیاج نداره که ما فلسش رو باز کنیم تا اینکه مواد جذب بشه. در مورد کوتیکول همونطور که میدونید توی این شکلم معلومه، کوتیکول عین لیوان‌های یه بار مصرف، عین پوست بلال روی هم لایه ها خوابیده شدن. خب وقتی ما با شامپوی معمولی حتی مو رو میشوریم این لایه ها از هم باز میشه که به واسطه ماسک احیا کننده و آبرسانی که داخل حمام استفاده میکنیم لایه این کوتیکول که باز شده پر میشه. به خاطر همینم هست که من جدیداً دارم آموزش های مراقبت مو میذارم و سعی میکنم اینا رو برای مشتری و حتی برای کراتین کارا توضیح بدم. خیلی ها به اشتباه فکر میکنن که ماسک تثبیت بزنن این لایه‌ای که باز شده بسته میشه. در واقع این اصطلاح و این کلمه کاملا اشتباهه بچه‌ها. این لایه که باز شده
دیگه بسته نمیشه. ما فقط لاشو با مواد پر میکنیم. به خاطر همین هم هست که حتما تاکید میکنیم مشتری حتما داخل حمام ماسک آبرسان استفاده کنه که این لایه کوتیکول موادش خالی نشه. این اولین نکته در مورد لایه کوتیکوله. بریم روی عکس بعدی. خب ببینید بچه ها، ما 3 نوع لایه کوتیکول داریم: لایه کوتیکول بسته، لایه کوتیکول نرمال و لایه کوتیکول باز. خیلی ها فکر میکنن هر چقدر لایه کوتیکول مو بسته باشه مو سالم تره، در صورتی که این خودش اشتباهه و موقعی که لایه کوتیکول مو خیلی بسته باشه مو خودش پف میکنه، مو خودش وز میشه، چون موخوره میگیره، چون آب درون مو جذب نمیشه، آب از روی مو سر میخوره و میریزه. پس وقتی لایه کوتیکولمون هم خیلی بسته باشه به درد ما نمیخوره. فقط توی علم کراتین اینو به ما میگه که این مو خیلی منافذ بسته ای داره، لایه های کوتیکولش خیلی محکم روی هم پرس شدن و ما باید این مو رو خیلی خوب با شامپوی قلیایی بشوریم. باید سعی کنیم هر طور شده این لایه منافذ رو باز کنیم که مواد رو جذب کنیم. لایه کوتیکولی که بسته شده، ما هر چقدر آب روی مو میگیریم آب از روی مو شره میکنه و میریزه، اصلا هیچی درون مو جذب نمیشه. پس موقعی که ما یه همچین صحنه‌ای رو داریم، یه با همچین موی مواجه هستیم که انگار روی مو روغن زدی، هرچی آب میگیری ریخته میشه و هیچی جذب نمیشه، اینطور مواقع باید حواسمون باشه، هوشیار باشیم که خیلی خوب باید این مو با شامپوی قلیایی شسته بشه. خیلی خوب باید تایم مکس براش در نظر بگیریم، نه اینکه مو رو بگیریم چنگ بزنیم عین لباس تمام ساختار مو رو بشکنیم. فقط باید سعی کنیم با شامپوی قلیایی pH بالا و تایمای مکسی که در نظر میگیریم باعث بشیم که کورتکسمون متورم بشه و این پولکای مو پرش پیدا کنن، بپرن و لایه کوتیکول باز بشه. چون اصل این موضوع که لایه کوتیکول رو ما باز میکنیم متورم شدن کورتکسمونه. الان بریم جلوتر کاملا در مورد کورتکس صحبت میکنیم. پس اینجا یه نکته کلیدی بهتون بگم. خب بچه‌ها، موقعی که ما قرنطینه اشتباه میدیم، موقعی که مواد اشتباه و قوی برای یه مو استفاده میکنیم، به طور مثال خب من الان یه موهای تار نازکی دارم، خب حالا فرم هم تقریبا بین دسته 2 و 3، یه موهای تار نازک دارم که شما میایید مثلا برای موهای من، حالا چون به اصطلاح نچرال سالمه، میای مثلا فلپس مشکی استفاده میکنی. این موی من چون تارش نازکه و اون مواد خیلی براش قویه، باعث میشه که کورتکس من متورم بشه، کورتکس موهای من ورم کنه و من بعد از چند بار شستشوی موهام موادم از توی موهام تخلیه بشه، چون مواد اشتباهی برای این مو استفاده کردیم. پس یکی از دلایلی که ما کارمون برگشت میخوره، مشتری میگه که بعد از 3-4 بار شستشو داره موهای من بیشتر موج میفته، یکی از دلیلاش میتونه این باشه که ما مواد اشتباهی استفاده کرده باشیم. اینا رو میگم که از ذهنم نپره، همینجا یه پرانتز باز کنید و این نکته مهم رو یادداشت کنید، چون توی آموزش داریم دونه دونه علتهای برگشت کراتین هم با هم بررسی میکنیم. خب پس گفتیم که ما با شامپوی قلیایی در واقع داریم مو رو توی یه محیط قلیایی میبریم که ورم کنه و لایه های کوتیکولمون بپره. این در مورد موهایی که منافذ یا کوتیکول خیلی بسته ای دارن. یه مویی که کوتیکول نرمال داره، نه خیلی بسته است نه خیلی بازه، سالمه، موی سالم براق خوبیه. پس این مو رو من احتیاج نداره که 3-4 بار با شامپوی قلیایی بشورم، همون 2 بار بشورم کافیه. حالا یه مو داریم کوتیکول باز داره. بچه ها، مو خشنه، مو زبره،
قشنگ با 2 انگشت از بالا تا پایین بکشید، قشنگ متوجه بدون فشار دست متوجه این موضوع میشید که این مو پولکاش بازه. پس این مو هم احتیاج نداره که من با شامپوی قلیایی بیش از حد بشورم، چون باعث میشم کوتیکول موهاش کنده بشه. گفتیم که شامپوی قلیایی خودش یه نوع دکلوره ضعیفه، پس باعث میشه این مو که کوتیکولاش بازن وقتی بیش از حد با شامپوی قلیایی بشوریم این لایه های کوتیکول کنده بشه و کورتکسمون آسیب ببینه، صدمه ببینه. این موضوعهاییه که توی شستن مو خیلی باید خوب بهش دقت کنید. یکی از نشونه های دیگه این که یه مو کوتیکولش بازه، خشکی شدید موه. بچه ها هرچی آب روی مو میگیریم همه رو جذب میکنه. مو خشکه، انگار که هیچ آبی روی این مو نگرفتی، هیچی قطره قطره از پایین این مو آب نمیاد، نه مو آب سر میخوره نه رطوبت توش وجود داره، خشک بی آب کبیره. پس این موضوع هاییه که توی لایه های کوتیکول ما باید بشناسیم. مبحث مهم دیگه ای که در مورد کوتیکول وجود داره اینه که بچه ها ما فکر میکنیم کوتیکول فقط کارش محافظت از کورتکسه. بچه ها میتونم بگم 50% آسیب موهای مشتری ما توی کوتیکول موهاشه، چون هر کدوم از این لایه های کوتیکول خودش 5 تا لایه داره. لایه آ، لایه بی، لایه بتا، لایه درونی، لایه سطحی، لایه قشای سلولی. این لایه قشای سلولی ما تو کلاس مجازی بهش اشاره کردیم، گفتیم وقتی با بروس 2 طرفه خیلی بیش از حد به مو فشار بیاریم لایه قشای سلولی مو آسیب میبینه و این خودش باعث میشه که بعد از کار کراتین مو کات شدگی بگیره، مو خورد بشه، کشسان بشه. پس حواستون به بروسای 2 طرفتون هم باشه، خیلی بیش از حد فشار نیارید به مو، چون این لایه سطحی مو، لایه قشای سلولی مو به واسطه بروس 2 طرفه آسیب میبینه. خب پس گفتیم هر کدوم از این لایه های مو، لایه کوتیکول مو خودش 5 تا لایه داره که این 5 تا لایه بچه ها سیستئین داره، کلاژن داره، آمینو اسید داره. پس همه کشسانی مو به کورتکس مربوط نمیشه. کشسانی های سطحی، تخلخل های سطحی، اینا یعنی این که ما اون آمینو اسید لایه کوتیکولمون رو از بین بردیم. خشکیای مو یعنی این که کلاژن و فیبر لایه کوتیکول موهای ما از بین رفته. پس لایه کوتیکولم کلاژن داره، سیستئین داره، فیبر داره، آمینو اسید داره که ما وقتی مشتریمون میاد میبینیم فقط یه خشکی داره لایه کوتیکولش ولی خیلی زبره، خیلی خشنه، میدونیم که این لایه کوتیکول مو آسیب دیده است، کلاژنش از بین رفته، سیستئینش از بین رفته. پس خیلی وقتا ما لازم لایه کوتیکولمون رو درمان کنیم، فقط غلاف کشیدن نیست، درمان لایه کوتیکول هم وجود داره. عکس‌ها رو پیدا کنم. خب این یه موی سالمه که نه کوتیکول خیلی باز داره نه کوتیکول خیلی بسته. این یه موی در حال آسیبه. فرض کنید ما هر سری بریم حموم از شامپوهای سولفات دارم استفاده کنیم، هیچ آبرسانی، هیچ مرطوب کننده‌ای به ساقه موهامون نزنیم، چون خود شامپوی سولفات دار باعث میشه که این لایه های کوتیکول باز بشن و ما هر سری که این کار رو تکرار میکنیم این لایه انقدر باز میشه کنده میشه و مو کشسان میشه. خب حالا اینجا نکته چیه؟ نکته اینه که بچه‌ها کشسانی فقط توی موهای دکلوره نیست. ما موی نچرال داریم که کشسانیش خیلی بیشتر از موهای دکلوره است. پس حواستون به این موضوع باشه.
فقط وقتی موهای دکولوره میاد ما نباید تست کیسانی بگیریم. ما برای همه موها چه نچرال، چه رنگ شده، چه دکولوره شده باید تست کیسانی بگیریم. تست کیسانی درست و اصولی چیه؟ تست کیسانی درست و اصولی اینه که ما وقتی مشتری رو توی سرشور میذاریم اول با یک شامپوی معمولی موها رو میشوریم که ماسک مو، روغن مو، ویتامینی که مشتری توی خونه به روی موهاش زده پاک بشه، از بین بره و ما تازه متوجه آسیب موهای مشتریمون بشیم. خیلی از مواقع اشتباهی که توی مخصوصاً قسمت دکولوره داریم، مشتری موهاش دکولوره بوده، رنگ مشکی گذاشته، ما حالا حواسمون پرت بوده، سرمون شلوغ بوده، سریع این مو رو اصلا هیچ مشاوره هم از مشتری نگرفتیم، این مو رو بردیم تو سرشور رو شروع کردیم شامپوی قلیایی زدن. مو اگه این بوده به این تبدیلش کردیم. پس حواسمون باشه. این نکات ریزه که ما رو متفاوت میکنه، درمان ما رو درمان اصولی میکنه. خب حالا بریم لایه های کوتیکول رو بررسی کنیم بچه. ما یه مو داریم که بهش میگیم توی علم کراتین تارنازک. خب این موهای تارنازک نشونش چیه؟ نشونش اینه که بچه ها 3 تا 5 لایه کوتیکول داره. پس حواستون باشه این مو کوتیکول زیادی نداره که من بخوام با شامپوی قلیایی خیلی بهش فشار بیارم، بخوام با مواد قوی خیلی بهش فشار بیارم. 3 تا 5 لایه کوتیکول داره. خیلی سریع فلسش باز میشه و خیلی سریع هم مواد رو جذب میکنه. یه مو داریم بهش میگیم تار متوسط، نه خیلی ضخیمه و نه خیلی نازکه، معمولاً 5 تا 8 لایه کوتیکول دارن. پس این موها متوسطن. منم باید متوسط با شامپوی قلیایی بشورمشون. 2 بار میشورمه، 2 بار 3 تا 5 دقیقه تایم مکس براش در نظر میگیرم. حالا یه مو داریم که خیلی تارش ضخیمه، مثلا به این موها میگن از 8 لایه تا 13 لایه کوتیکول دارن. پس لایه های روی همشون خیلی زیاده. من باید خیلی خوب این مو رو با شامپوی قلیایی بشورم که فلس مو رو باز کنم. این بچه ها این توضیحات در مورد موی سالمه ها. موی آسیب دیده بحثش فرق میکنه. هر چقدر تارش ضخیم باشه وقتی آسیب دیده من باید مراعات این مو رو بکنم با شستشوی شامپو قلیایی. باید حواسم باشه به این موها. پس اینم فهمیدیم که هر مو بسته به نازک بودنش یا تار ضخیم بودنش چند لایه کوتیکول داره و من باید چطور این موها رو بشورم و برای هر مویی چطور مواد انتخاب کنم بسته به نوع کوتیکول موها. این یه نمای دیگه از کوتیکول موها که آسیب دیده. این کوتیکولا باز شده، انقدر بهش آسیب وارد شده که کاملا کنده شده و ما عملا داریم مو رو از دست میدیم. این در مورد کوتیکول مو. حالا میخوایم بریم راجع به کورتکس صحبت کنیم. قبل از اینکه بریم در مورد کورتکس صحبت کنیم یکی دو تا نکته است من دوباره اونا رو بهتون بگم. بچه خیلی وقتا میبینید من توی استوریا یا توی آموزش ها دارم میگم موهای مشتریمون دسته دوم فره، دسته سوم فره، دسته چهارم فره. منظورم این تصویریه که میبینید. دسته یک برای ما صافه، دسته دوم موجداره. بچه ما 3 نوع موجدار داریم: اسای خیلی بزرگ، اسای متوسط و اسای یه مقدار نزدیک به هم. مو تاب داره به قول معروف. حالا یه مو داریم فره، باز فر درشتر، فر متوسط و فر نزدیک به همتر. و یه مو داریم خیلی فره، بهش میگیم سیم تلفنی، فر آفریقایی، اساش خیلی نزدیک به همه. پس یه نکته گفتم قبلا، تار نازکی مو مهمه. نکته دوم، موجدار بودن، فر بودن یا خیلی فر بودن مو مهمه.
من به عنوان یه مشتری میام پیش شما برای اینکه برای من انتخاب مواد داشته باشی و بدونی برای موهای من از چه متریالی و از چه تکنیکی باید استفاده کنی، اولین سوالی که به عنوان یک کراتین کار باید از خودت بپرسی اینه که ببینم آسیب موهای مشتریم چیه، چقدر موهای مشتریم تار ضخیمه یا تار نازکه، توی کدوم از دسته این فرها قرار داره. طبق این آنالیزی که شما انجام میدی، موادتو انتخاب میکنی، بسترسازت انتخاب میکنی یا اینکه کار ترکیبی برای من انجام میدی. پس کل کار کراتین و کل انتخاب مواد توی این 3 سوال خلاصه میشه که ما کوتیکول رو بررسی کردیم، توضیح دادیم که یه مو چه عواملی باعث میشه که تار ضخیم باشه یا تار نازک، نوع فرها رو مشخص کردیم و حالا میخوایم در مورد آسیب شناسی صحبت کنیم که یه مقدارش هم توی کوتیکول توضیح دادیم که مو توی لایه کوتیکول چه آسیب هایی داره، چه بخش هایی داره. حالا یه سوال دیگه که مثلا امکان داره مشتری ازتون بپرسه بچه‌ها، توی مثلا مشتری میاد میگه توی خانواده ما همه موها صافه، فقط موهای من فره. خب اینو هممون میدونیم که عوامل ژنتیک و وراثت و به هم ریختگی هورمونی و اینا باعث میشه که ساختار مو عوض بشه. مثلا من خودم بچگی تا 3-4 سالگی موهام خیلی فر بوده، تا 7 سالگی دوباره موهام صاف میشه، از 7 سالگی دوباره موهام فر و وز میشه. این ذات موهای منه که بسته به شرایط آب و هوایی که من عوض کردم، بسته به نوع بیماری که من گرفتم، هی باعث شده ژنتیک و ساختار موهام تغییر کنه. خب حالا یه عامل دیگه ای هم بستگی داره که ما موهامون فر میشه، نوع فولیکول موهامونه. موقعی که مو صافه، بجز این که مثلا میگیم وقتی یه مو صافه کراتین این مو به اندازه است، وقتی یه مو فر میشه میگیم کراتین موهاش کمه، عوامل دیگه هم مثل فولیکول مو، نوع شکل‌گیری فولیکول مو زیر پوست سرمون باعث میشن که ما موهامون فر یا موجدار بشه. وقتی که فولیکول موهامون خیلی گرد خوشگل باشه، این مو صاف رشد میکنه، چون هیچ زاویه‌ای به مو نمیده، قشنگ کامل صاف رشد میکنه. موقعی که نوع کوتیکول موهامون تقریباً از این حالت گرد خارج میشه و تقریبا نیمه بیضی میشه، موها موجدار میشن. چون مثلا فکر کنید این فولیکول موهامونه، خب که باعث میشه از پوست مو اینطوری از پوست سر خارج بشه. خب حالا این بیضی تر شده، زاویه این دایره گردیشو از دست داده، برای اینکه این مو رشد کنه یه انحرافی میگیره، پس باعث میشه موهای ما موجدارتر بشه. و توی موهای خیلی فر کامل این فولیکول موهای ما بیضی شده، قشنگ فر میخوره زیر پوست سر تا خارج بشه. این باعث میشه که موهای ما فر از ریشه در بیاد. نکته هایی بود که تا اینجا گفتم. خب بریم در مورد کورتکس صحبت کنیم. عکسای مقدار به هم ریخته است توی گوشی. خب بخش اصلی موهای ما و مهمترین قسمت موهای ما کورتکسه، جایی که رنگدونه، فیبر، کلاژن اصلی، پیوندهای مو، گوگرد مو، همش توی کورتکسه. این که میگم همش، منظورم 80%شه بچه‌ها، 85%شه، چون گفتم کوتیکولم داره، سیستین داره، کلاژن داره، فیبر داره، آمینو اسید داره، ولی بخش اعظم و اصلیش توی کورتکسمونه. توی کورتکس موهامون بچه‌ها ما 3 پیوند خیلی مهم داریم که از طریق این پیوندها ما تشخیص میدیم که کدوم قسمت مو آسیب داره و ما کجا باید بسترسازی کنیم و کجا اصلا لازم نیست بسترسازی کنیم.
اولین پیوند مو پیوند هیدروژنیه بچه. پیوند هیدروژنی تعدادشون خیلی زیاده و خیلی سست و عنصرن. این نکتهش برمیگرده کجا؟ برمیگرده به خشک کردن مو. خیلیاتون کارتون رو درست انجام دادید ولی میگید ما موقعی که موهای مشتریمون رو خشک میکنیم موخوره ها میزنه بیرون، مو بز میشه، مو فلان میشه، پرتاب مو داریم، پرش مو داریم. این برمیگرده به پیوند هیدروژنی موها. بچه پیوند هیدروژنی به چه شکله؟ ما وقتی موها رو میشوریم مو خیس میشه، این پیوند میشکنه. وقتی خشکش میکنیم این پیوند شکل میگیره، ساخته میشه دوباره. خب حالا هر چقدر ما این پیوند رو با گرما با حرارت خوشگلتر خشک کنیم، تیکایی که شکسته درستتر کنار هم بایسته، پایان کارمون شلاقی تره، بدون پرش تره. هر چقدر نامرتب خشک کنیم، سشوها رو باری به هر جهت بگیریم، از این ور بگیریم از اون ور بگیریم، این پیوندهای هیدروژنی زش کنار هم خشک میشن، کج و کله کنار هم خشک میشن و باعث میشه ما پرش مو داشته باشیم، وزی داشته باشیم پایان کارمون. این یکی از مباحثیه که بچه من کاملا برای مشتریم توضیح میدم و حتما بهش میگم توی خونه بعد از اینکه نم موهاش رفت با برس چوبی موهاشو خشک کنه که این پیونده خوشگل شکل بگیره. نگه چرا تو سالن تو موهامو خشک کردی خوشگل شد، الان تو خونه خودم دارم خشک میکنم زش خشک میشه، پرش داره، انگار تاب داره. پس این موضوعیه که کاملا باید به مشتریتون توضیحش بدید. پس پیوند هیدروژنی ناپایداره، سست عنصره، تعدادشون خیلی زیاده، با سرما با شستشو میشکنه، با گرما و خشک شدن شکل میگیره. مثلا ما میخوایم موهامون صافه، میخوایم کرلی بکشیم، خب این پیوند هیدروژنی میشکنه که مو تغییر حالت میده. پس حالت دهی به مو مربوط میشه به پیوند هیدروژنیمون. پیوند دیگه ای که توی موه پیوند یونی یا نمکیه بچه. این پیوند تعدادش نسبت به پیوندهای هیدروژنی یه مقدار کمتره. این پیوند چی کار میکنه؟ بچه این پیوند وقتی میشکنه تعدادشون زیادتر میشه. خب و همین تعداد زیادتر شدنشون باعث میشه که ما موهای آسیب دیده تری داشته باشیم. خب ما میگیم هرچی پیوند درون مو بیشتر باشه مو یعنی سالمتره دیگه، ولی در مورد این پیوند یونی یا نمکی برعکسه. هرچی تعدادش کمتر باشه بهتره، مو سالمتره. قشنگ مثل دستای ماکارونی که ما میشکنیمش 2 برابر میشه. اینم تو پیوند یونی و نمکی هم همینه. هرچی مو خشکتر بی آبتر یعنی پیوند یونی و نمکی ما شکسته تر. پس موقعی که ما یه مو داریم خشکی شدید داره باید بدونیم که تعداد پیوندهای یونی درون موهامون خیلی زیاد شده، خیلی پیوند یونی موهامون شکسته و تعدادش زیاد شده که باعث شده موهای ما خشک و بی آب بشه. پس موقعی که ما داریم میگیم آبرسان استفاده میکنیم، موقعی که داریم میگیم موهای مشتریمون خشک دهیدراته است، پف وزه، داریم در مورد پیوند یونی صحبت میکنیم. یه پیوند دیگه و خیلی مهم مو که 80% استحکام مو به این پیوند مربوطه، پیوند گوگردیه بچه. پیوند گوگردی تعدادشون خیلی خیلی کمه و تمام حالت کشسانی یا درست و علمیش حالت ارتجاعی مو به پیوند گوگردی بستگی داره بچه. موی طبیعی و سالم مویه که ما وقتی میکشیمش تا 2 برابر خودش کش بیاد و پاره نشه، برگرده سر جای خودش. ولی یه مویی که پیوند گوگردیش از بین رفته، شکسته شده، وقتی ما میکشیم یا کات میشه از وسط یا عین
ماکارونی کش میاد. یه کشایی هست ما میکشیمش بچه ها، کش میاد دیگه بر نمیگرده سر جای خودش. دقیقا عین اون مو کش میاد، حالت آدامس میگیره، یادم اومد حالت آدامس میگیره و دیگه بر نمیگرده سر جای خودش. بهش میگیم مو کشسان شده، مو کات شدگی داره، مو خورد شدگی داره. پس مربوط میشه اول به پیوند گوگردی و بعد به پیوند نمکیمون، یونیمون، که ما اینو با چیا درمان میکنیم؟ با پلکس ها درمان میکنیم. درمان نمیکنیم بچه ها، هیچ درمانی وجود نداره، این یه دروغه. ما بانداژ میکنیم، ما آتل بندی میکنیم، مثل ژل، مثل بوتاکس، مثل گونه‌ای که میزنیم، موقته، میره. مو که از پوست سر خارج میشه مردست، این مردست الان، چون پیوندهای درون موها هنوز نشکسته. خوشگله این پیوندا بشکنه، مو تمومه کارش. من با مواد موقت این مو رو سالم نگه میدارم تا موقعی که مواد تو موهامه. مواد از توی موهام بره، دوباره موهای من شکسته است. مثل دستی که میشکنه، ما آتل میگیریم، گچ میگیریم، استخون کنار هم جوش خورده، ولی این دست دیگه دست سالم و طبیعی و نرمال قبلی من نمیشه که. الان مثلا این دست آسیب دیده است، حتی با این شستم مثلا من نمیتونم یه سینی بردارم، ولی شما شکل ظاهریش رو نگاه میکنی میگی سالمه، ولی سالم نیست. دقیقاً مو هم همینه. پس هیچ درمان 100% وجود نداره. اول آموزشم بهتون گفتم لایه کوتیکول که باز میشه دیگه بسته نمیشه، تموم شد. ما با ماسک با مواد منافذ رو پر میکنیم و با پرس گرما اون منافذی که باز شده مواد رو توش ثبت میکنیم که ماندگاری بیشتری داشته باشه. در آخر هم میایم یه ماسک تثبیت روش میزنیم که یه لایه روی این کوتیکولی که ما باز کردیم دوباره کشیده بشه که مواد مدت زمان بیشتری توی موهامون بمونه. این تمام مباحثی که ما در مورد مو باید بدونیم و باید علمی به مشتریمون توضیح بدیم. باید مشاوره بگیریم از مشتریمون. خانم عزیز، شما که الان پیش من میخوای نوبت بگیری، 1 سال پیش چی کار کردی روی موهات؟ چند وقت پیش کراتین کردی؟ توضیح بخوایم از مشتریمون. کراتینی که برات انجام داده موادش چشاتو سوزوند، آبریزش بینی برات داشت یا نه اصلا اذیت نشدی که ما بفهمیم سبکسازی داشته یا نداشته؟ خب خانم عزیز، شما چه قرصی مصرف میکنی؟ اینا همش اطلاعاتیه که ما از مشتری باید بگیریم و بعد شروع کنیم به آنالیزمون و بعدش هم به انتخاب موادمون. این قسمت اولی بود که ما توضیح دادیم. حالا یه سوالی که توی قسمت اول رفع اشکالمون بچه ها از من خیلی میپرسیدن و لازمه اینجا بهتون توضیح بدم، در مورد موهای سفید بود که همینجا علمیشو بهت توضیح بدم روی همین تصویر. ببینید بچه ها، موهای سفید چون توی کورتکس ملانین یا رنگدونشون رو از دست دادن، ساختارشون به هم ریخته است، ساختارشون نامرتبه، جذب مواد روی اینطور موها ضعیف‌تره. خب حالا ما برای انتخاب موادمون چه دکولوره، چه رنگ کردن، چه کراتین کردن، باید از موادهای ریز مولکول‌تر استفاده کنیم. چرا؟ موادهای درشت مولکول مثل کراتینایی که گاز و بو دارن، مثل پروتئین ها، بعد مثلا مثل بوتاکس ها، چون نمیتونن از لایه های کوتیکولمون خیلی نفوذ کنن و به کورتکس برسن، خب ما نمیتونیم جفتگیری داشته باشیم. جفتگیری یعنی چی؟ توی موهامون
ما داریم مواد درشت مولکول به مو تزریق میکنیم. یه سری پروتئینا توی کورتکسمون وجود دارن، آمینو اسیدها توی کورتکسمون وجود دارن که اینا ریز مولکولن. خب این پروتئین درشت مولکولی که ما توی لایه‌های کوتیکول فرستادیم نمیتونه بره با این پروتئین ریز مولکول داخل کورتکس جفتگیری کنه و تبدیل به درشت مولکول بشه که اونجا گیر بیفته. توی همین لایه‌های سطحیه که با چند بار شستشو کردن از بین میره. ما باید مواد ریز مولکول تزریق کنیم که از لایه کوتیکول عبور کنه، برسه به کورتکس، با پروتئین های ریز مولکول کورتکس ارتباط بگیره، جفتگیری بکنه. اونجا دوتا مولکولن دیگه، به هم برخورد میکنن میشن یه دونه، پس درشت مولکول میشه. همونجا گیر میفته و دیگه نمیتونه از لایه های کوتیکولمون خارج بشه. حالا یه باگی داره، موادهای آنزیمی موهای سفید رو زرد میکنن. با اتوهای سرامیکی کار کنید بچه ها. حواستون به درجه اتوتون باشه. یه روشی که من برای موهای سفید استفاده میکنم، به طور مثال من این لایه مویی که برمیدارم، میام اینو به 2 قسمت تبدیل میکنم، 4-5 تا اینو میکشم، رهاش میکنم، میذارم خنک بشه، چون گرمای بیش از حده که موهای سفید ما رو زرد میکنه. بعد میام دوباره 4-5 تا اینو میکشم، اینو رها میکنم، میذارم خنک بشه، دوباره این لایه رو میزنم. با بازی کردن لایه هام باعث میشم که کمترین تغییر رنگ رو توی موهای مشتریم به وجود بیارم و با درجه پایین اتو. این مبحث اولی بود که ما آموزش دادیم و بریم که کلاس‌های بعدیمون رو شروع